با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید و با مدیریت به موقع و منظم و مرتب بدنتون بتونید از خیلی از بیماری‌ها پیشگیری بکنید و اگه هم آسیبی داشتید اونو بتونید با اطلاعات درست و شواهد علمی و همچنین استفاده از تمرینات و توصیه‌های این برنامه به خوبی مدیریت بکنید و درمان بکنید. خب در این برنامه در رابطه با یه آسیبی براتون حرف میزنم که بیشتر در ورزشکاران و به قول معروف آتلیت جماعت پیش میاد و آن هم آسیبی هست به اسم همسترینگ اینجوری یا آسیبی که در مایچه های پشت پا پیش میاد، در واقع پشت ران پا. یکی از دلایل شایع اون به خاطر فشار بیش از حد در فعالیت های ورزشی و یا کاری می باشه که معمولا در دونده ها، کسایی که میپرن، بسکتبالیست ها، فوتبالیست ها خیلی شایع هست و معمولا وسط بازی فوتبال همتون دیدین که یه فوتبالیست میخوره زمین یا مایچه پشت پاش کرمپ میکنه، میگیره و دیگه وقتی پا میشه میلنگه که این یه نمونه خیلی بارزی از اون است. خب اول میخوایم ببینیم که مایچه همسترینگ چی هستن، چه کار میکنن و این آسیب ها در چه نوعهایی میتونیم بهش بپردازیم. این اسکلت بدن رو وقتی نگاه بکنیم، الان از پشت باید اینو نشون بدیم چون مایچه همسترینگ این پشت پا قرار میگیره. ببینید مایچه همسترینگ 3 تا مایچه داریم که بیشتر حالت نصفشون مایچه است و نصفشون هم میشه تاندون یا چون بار زیادی باعث تحمل بکنن و این 3 تا مایچه دقیقاً از زانو میان به لگن وصل میشن که اگه بخوایم به طور یکم دقیق بهشون بپردازیم، این استخون رانه و این هم زانو که این طرف داخله و این هم طرف بیرون. قسمت رو میبینید اینجا یک جایی هست تو استخون کوکسیک بهش میگن اسکیاتیک توبروسیس. تمام این 3 تا مایچه به اینجا وصل میشن و به عنوان مثال این یکیشون هست بایسپس فموریس، از اینجا میاد و به این قسمت بیرونی زانو اینجوری وصل میشه و این 3 تا مایچه همسترینگ چون از 2 تا مفصل رد میشن، میدونیم که در بدن بعضی مایچه ها یک مفصل رو خم و راست میکنن و فعالیت میدن بهش، بعضی هم 2 تا مفصل رو، که این 3 تا مایچه در واقع 4 تا هن منتها یکیشون خیلی کوچکتره، این 2 تا مفصل ران و زانو را کار میکنن. پس این بایسپس فموریسه که از اینجا میاد به این قسمت بیرونی زانو وصل میشه. بعد یکی دیگه هستش که سمی تندوناسیس از اینجا باز میاد و به این قسمت زانو وصل میشه و یکی دیگه هم هست که سمی ممبرانوس، اونم از اینجا میاد و به قسمت، در واقع اینا رو که من بخوام بغل هم بذارم اینجوری میشن که میتونیم در اینجا یکم، حالا عکسش رو نشون میدم بهتر، این میاد بیرون و این 2 تا هم میان داخل. اینجوری به اینجا ما این 3 تا مایچه پشت پا را داریم. کار اصلیشون خم کردن زانو به عقبه. بفرمایید من الان این زانو را خم میکنم، این 3 تا مایچه با هم خم میشن. البته بایسپس فموریس که میاد به اینجا یه قسمت کوچک هم داره که از اینجا میاد به اینجا وصل میشه و اون چون 2 تا مفصل رو کار نمیکنه روش، فقط در خم کردن زانو موثره. و اگه شما به این بغل پاتون همینجوری که زانوتون الان خمه به اینجا یکم فعال میشن، اینا به اینجا که دست بزنین، اینجا قشنگ این بغل یک استخون اینجا دارین، این بایسپس فموریسه و اگه به طرف داخل پاتون هم دست بزنین باز 2 تا تاندون بزرگ اونجا حس میکنید که میتونید یکم با تنس کردن، منقبض کردن مایچه پاتون اونا رو هم قشنگ با دست پالپیت بکنین. یکی سمی تندوناسیسه، یکی هم سمی ممبرانوس. و آسیب هایی که در این مایچه ها به وجود میان در یه سری قسمت ها میتونن به همون جایی که تاندون وصل میشه، 3 تا تاندون با هم دیگه به این اسکیاتیک توبروسیس وصل میشن، میتونه اینجا آسیب ببینه. بعضی وقتها حتی دیدم در یک بیماری که این کاملا پاره شده بود، یکی از اینا
و یا در وسط مایچه خیلی کمتر پیش میاد و یا در این قسمت تاندون ها میتونه آسیب شایع باشه و میدونیم که مایچه نیرو تولید میکنه و از دو طرف هم به یک بافتی به اسم تاندون وصل میشه که اون تاندون یک مکانیزم خیلی پیچیده و علمی خوبی داره که بار رو منتقل میکنه به استخون. خب این آسیب های همسترینگ شامل 3 نوع هستن، گرید 1، گرید 2، گرید 3 و بر همین منوال هم درمان اونو باید یه جورایی به 3 فاز تبدیل بکنیم که بتونیم بهترین نتیجه رو بگیریم. معمولا گرید 1 بعضی وقتها یه درد کوچکی توی پشت پا حس میکنیم و بعد 1-2 روز خوب میشه، هیچ احتیاج به درمان و هیچ مدیریت خاصی نداره و نه تورم و نه التهاب و نه ورم کردنی پیش میاد در بافت. گرید 2 یکم که میگم پارشیال رپچر، یک قسمتی از بافت پاره میشه، برفرض اینو مایچه در نظر بگیریم، یه اینقدرش پاره میشه، مثلا نیم سانت، 5 میلیمتر، 4 میلیمتر، 2 میلیمتر که میتونه هم التهاب بکنه، تورم بکنه، ورم بکنه، یکم خونریزی محلی داشته باشه و دردش معمولا آدمو میتونه حتی دچار لنگیدن بکنه. ولی گرید 3 دیگه رپچر یا پارگی کامله که یک قسمتی از مایچه یا تاندون به خاطر فشار زیادی که به باف وارد میشه میتونه پاره بشه و دیگه ورم میکنه، خونریزی محلی داره، فرد میلنگه و نمیتونه وزن رو بندازه رو اون پا و معمولا هم بین 1 تا 2-3 ماه طول میکشه تا خوب بشه. یکی از کارهایی که میکنن اینه که پا را به عقب هم خم بکنن از مفصل ران، چون گفتم به اینجا وصل میشن. تو اکستنشن یعنی خم کردن پا، الان شما دست بذارین پشت پا، این پا را به عقب بیارین، میبینین که مایچه پا منقبض میشن و هر قسمتش میتونه اگه نزدیک زانو باشه میتونه مفصل زانو را تحت تاثیر قرار بگیره، اگه نزدیک رام باشه میتونه حتی بعضی وقتا تا خود کمر رو آسیب بهش وارد بکنه، چون تو راه رفتن باید بلنگیم و باربریشون مختل میشه و 10 مشکل دیگه میتونه در راه رفتن ما و ورزش های ما پیش بیاره. وقتی که این آسیب به وجود اومد، همونجور که گفتم اگه گرید 1 باشه که نوع 1 باشه زیاد کاری نمیخواد بکنیم، بعد 1-2 روز خوب میشه. ولی گرید 2 و 3 را که جدی هست و درد زیادی داره، باعث اون هفته اول شما استراحت تقریبا کامل داشته باشید. بعد عرضم بزرگتون که میتونید یخ بذارید برای کاهش التهاب و ورم و غیره و خونریزی و همچنین الیویشن یا پاتون رو بالا بذارید یک جایی که یک مقدار دامنه حرکتی از دست نده و همچنین اون التهاب و تورم کاهش پیدا بکنه. و همچنین بعضی وقتا هم کمپرشن، برفرض با یک باندای اینجوری خیلی راحت میتونید دور پاتون اینجوری بپیچید که 2-3 دور، باعث میشه فشار به اون بافت کمتر وارد بشه و تو راه رفتن و پا شدن نشستن آسیب رو بیشتر نکنید. یکی از نکته هایی که در اون هفته اول مهمه اینه که شما مایچه را به هیچ وجه کش نیارید، چون میدونید که بافتای مایچه و تاندون اینجوریه و این وقتی این 2-3 تا برفرض پاره شدن، شما مثل یک زخم تازه شما اینو کش بیارید، اون زخم رو بدترش میکنید و به همین لحاظ در اون هفته اول باعث از تمرینای کششی خودداری بکنید. اگه احیانا دردتون خیلی شدید بود میتونید از عصای چیزی استفاده بکنید. همچنین یه سری داروهای پنکیلر مثل پاراستامول و نون استروید اینفلاماتوری دراگ میتونید استفاده بکنید که یک مقدار به دردتون کاهش بده. خب از نکات دیگه‌ای که در رابطه با این مرحله
هفته اول میتونم بگم اینی که در اکثر مواقع شما در اون هفته اول اگه دردتون زیاد نبود سریع به دکتر و اورژانس و غیره نمیخواد برین، ولی اگه گرید 2-3 باشه خب بستگی به شرایط شخص تا شخص فرق میکنه، لازم شد میتونید دکتر مراجعه بکنید. منتها درمان این دیگه معمولاً با فیزیوتراپی و تمرین ها هست که دوباره خوب میشه. پس فرض میکنیم که شما هفته اول رو با اون توصیه‌ای که کردم پشت سر گذاشتین، از هفته دوم سوم به بعده که میخواین اینو درمان بکنیم. برای اون اولش مونیکا بشین اینجا، این پاتون رو اینجا میذارید و با این دست اینجا رو میگیرید، خیلی راحت ماساژ میدین یکم. ببینید اینجوری. آفرین. خیلی پوزیشن خوبیه برای اینکه یکم این مایچه را ماساژ بدین که اون تندرنس و خشکی و اینا از بین بره. یا میتونید با یک فوم رول استفاده بکنید که بیا اینو اینجا نشون بده مونیکا. روی زمین میذارید اینو، با پشت پاتون رو میذارین روش، میتونین این پا رو بندازین رو این و قشنگ slowly پلیز یواش میرین بالا و پایین که خیلی تکنیک خوبه. یادتون باشه که اکثر آسیب‌های همسترینگ به خاطر کوتاهی بافته که با وجود میاد یا اون خشکی و کوفتگی که ورزشکاران برفرض که روزی 10 کیلومتر میدوه، با همین خاطر یا تو افرادی که ماراتون میدوئن این مایچه همیشه در اکثر مواقعی که آسیب میبینه یا کوتاه یا خشک و کوفتگیه که به همین خاطر تکنیک‌های ماساژ اینجوری خیلی عالی هست. فرض میکنیم که این پا آسیب دیده، در روزهای اول اینو خیلی یواش خم میکنید، میکشید بالا و میکشید پایین. پس انجام بده. آفرین. این الان بدون فشار زیاد ما اون بافت رو در واقع تربیت میدیم. ببینید دوستان، وقتی که پارگی یا آسیب تو بافت‌های دستگاه اسکلت به وجود میاد، ما بایستی با یک تکنیک‌های خیلی هوشمندانه این بافتی که اینجوری منقبض منبسط میشه را بر مبنای نیروی درستی که بهش وارد میکنیم بتونیم اینو دوباره به اون حالت اولیه برگردونیم و الا اگه چیز نکنیم اینجا اسکارتیشو زیاد چیز میشه و خیلی ترمیم خوبی انجام نمیگیره. پس اینو خم میکنید. آفرین. و باز میکنید بدون هیچ فشاری. روی شکم میخوابیم و در این حالت اینو خم میکنید و میبندید. هنوزم 2 تا 15 تا در این حالت 2 تا 15 تا اینو خم میکنید. ببینید وقتی که میاد پا بالا این مایچه منقبض میشه، قشنگ میبینید کوتاه میشه و نه فشار زیادی رو هست، ولی از یک طرف اون نیاز داره که این حرکت رو انجام بده تا ترمیم به شروع بشه و با خوبی پیش بره. بعد یکی 2-3 جلسه که اینو انجام دادین، یه وزنه کوچک به اینجا میبندین که اینو حتی با یک اگه وزنه هم خونه نداشتین با یک کیسه شکری چیزی میتونید یک جوراب بذارید و حالا تکرار میکنید. میارید بالا و 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا بسکی داره. یه نفر خیلی قویه 2 تا 15 تا انجام میده، حتی 2 تا 20 تا انجام میده. یه نفر ضعیف تره 2 تا 10 تا انجام میده در اولش. 1 دفعه در روز اینا کافیه و 3 دفعه 4 دفعه در طی هفته. خب یکی بعدی اینو میاریم و slowly حالا یواش بر میگردین. این اکسنتریک میشه، ایسنتریک یا. پس میاریم بالا، بعد 1 2 3 4 یواش بر میگردونی که اینم تمرین خیلی خوبیه. یکی بعدی این 2 تا زانو رو خم میکنید. عالی. حالا بریج انجام میدین. Not that much. Go down please. Up. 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 همین که بدن در یک راستای خوبی باشه کافیه. اینجا الان هم اون مایچه گلوتس که اونم لازمه تقویت بشه همزمان با آسیب‌های چیز نگه نمیداری، میری بالا و پایین. آفرین. و هم اون قسمت بالای
پشت پا خیلی تقویت میشه. No, don't hold please, just up and down. پس 2 دفعه 2 تا 15 تا اینو انجام میدین. عالی. پس این 3-4 تا تمرین برای اون هفته دوم سوم خوبه. از هفته دوم سوم به بعد دیگه that's enough, thank you. شروع میکنیم به پیاده روی تا حدود نیم ساعت و بعدش هم 45 دقیقه انجام میدین و از اینجاست که باز میتونید روزی نیم ساعت 25 دقیقه دوچرخه سواری هم بکنید. اگه مثلا دوچرخه استیشنی دارین تو خونه، اگه نه یا تو بیرون، که اونم خیلی کمک میکنه. یک جورایی لو ایمپکت دوچرخه ولی تکرار منقبض، وقتی که منقبض منبسط میشه تکرار خیلی خوبی داره. حالا ما اینجا هم دوچرخه رو نشون بده. آفرین. اینم تمرین خیلی خوبیه که میتونید کم کم شروع بکنید و 2 تا 20 تا براش کافیه. خیلی عالی. برای اینکه کشش مایچه رو انجام میدین یا حوله یا چیزی میذارین اینجا و این پا را یواش میاریم بالا تا همینجاها کافیه در اولش. بعد کم کم 20 ثانیه نگه میدارین، 3 دفعه تکرار میکنید و کم کم میاریم بالا. دیگه بیشتر میرین در عینی که اون تمرینا رو انجام میدین. اینو میاریم بالا، 3 دفعه تکرار میکنین و باز نگه میدارین. یه تمرین دیگه ای که خیلی خوبه، اینا رو یکم کوتاه‌تر بگیر حالا مونیکا، یکم بیشتر با این کش. حالا این زانو رو خم میکنید، حالا هی صاف میکنید. آفرین. این البته بیشتر برای مایچه مقابله، منتها اونم باعث یکم تقویت بشه. وقتی که یک بافت آسیب میبینه، گفتم به اون reciprocal inhibition دوباره میرسیم. یک مایچه مقابل ضعیف میشه، مایچه که آسیب دیده ضعیف میشه، مایچه مقابل کارایی بیشتری میبره. برای همون اونم 2-3 تا تمرین براش انجام میدیم. خیلی عالیه. خب اینم کافیه. و یکی دیگه که لازمه برای مایچه کافتون یکم تمرین انجام میدید که این مفصل زانو از بالا با مایچه ران و پشت پا و از پایینم با مایچه جلوی ساق پا و پشت ساق پا انجام میشه. به همون خاطر مچ پا رو حالا خم و راست میکنی که اونم یکم تقویت بشن. حالا شاید پیش یک همکار فیزیوتراپیست برین اصلا روی اینجا کار نکنه، ولی ببینید دوستان، تو بیماری شما هر چقدر بیشتر انجام بدین و دامنه یا ناحیه بیشتری را مدیریت بکنین، نتیجه بهتری میگیرید. خیلی خب اینم کافیه. یکی بعدی که تمرین خیلی خوبیه، این توپو بذارین زیر پاتون. خب حالا توپو با پاتون بیارین جلو. آفرین. و ببرید عقب. اینم تمرین خیلی خوبیه. 2 تا 15 تا انجام میدین و دیگه کم کم میتونیم وارد مرحله بعدی بشیم که سخت‌تر میکنیم. میریم همون تمرین بریج یا باسن میاری بالا و روی یک پا اینو انجام میدیم، میبریم بالا و میاریم پایین. خیلی تمرین خوبیه اینم. اگه کسی پیشروتونه میتونین اینجوری یکم مقاومت برین یا همکاران فیزیوتراپیست 20 ثانیه 30 ثانیه نگه میداری. الان با تمام قدرت داره میکشه و این مایچه منقبض شده و ریلکس. 3 دفعه 4 دفعه این تمرین آیزومتریک پول خیلی تمرین مؤثریه. میتونین در این حالت اینو تقویت بکنید و عالی. حالا در اون 2-3 هفته آخر دیگه میرسیم به تمرین های فانکشنال مثل اسکوات. وندرفول. نفس عمیق بکشید همیشه موقع تمرین. برید اوت. وندرفول. اگه همه چی خوب پیش رفت و اینا، حالا سینگل اسکوات.
Wonder, don't go too far, please. Just a little bit. Perfect. Show the other leg that the camera can see. یه 5 تا بزنید. اینو زیاد نزنید. خیلی تمرین عالیه. میگم در هفته‌های آخر. پس همجوری که دیدین تمرین‌ها رو از ساده شروع کردیم به آخر رسیدیم. تمرین بعدی اسکوات با یکم وزنه 5 کیلو 10 کیلو اسکوات انجام میدیم. نشون بده. آفرین. پس ببینید باسن میره عقب. اینی که زانو رو به جلو خم بکنین اشتباه دوستان. باسن میره عقب و 10 تا هم پس اول بدون وزنه بعد با وزنه و اگه وزنه مختلف داشتین میتونین یکی سومی هم انجام بشین با 2-3 کیلو 5 کیلو اضافه تر. خیلی عالی. و اینم از این کافیه. مرسی. یکی بعدی ددلیفته که با همین اینجوری میری پایین و میاری بالا. ددلیفت هم که مثل اسکواته ولی باز یکم متفاوته. یه وزن دست رو میگیرید. بار وزن برداری هم خوبه. باز باسن شروع کننده است. همیشه یک سیستمی تو بدن داریم که یک سری مایچه ها قبل از اون که شروع میکنن و عالی. اینم 2 تا 10 تا میتونید انجام بدین. در آخرم دوباره 1-2 تا کششی انجام میدیم دیگه. چون به مرحله آخر رسیدیم کششی رو میتونیم به طور خوب انجام بدیم. اینو نشون بده. پاتو بذار اینجا و اول دستات میذارین رو زانو فشار میدی پایین و کم کم میرین به تاچ توز میکنید که این مایچه حالا دیگه ترمیم بهتر شده. یکی بعدی هم که باز مایچه ساق پا را کش میدین که در این حالت اونم نشون بده. آفرین. که الان این مایچه را کش میاریم که یه مقدارم همسترینگ کش میاد. خیلی عالی. خب و همچنین مایچه جلوی پا رو هم اینجوری کش میاریم. اونم نشون بده مونیکا که همجوری که اشاره کردم این مایچه وقتی که همسترینگ شما آسیب دیده کلی تحت فشاره و برای اینکه باز بهترین حالت مدیریت رو داشته باشیم اونم کش بیاریم که خستگی و کوفتگی اونم در بیاد. همه کششی هم 3 دفعه تکرار میکنید. 20 ثانیه نگه میدارید. کافیه. بهتر دست رو اینجا بگیری که بالانس رو از دست ندی. پس دستتون رو بذارین یک جایی که بالانستون رو از دست ندین و بتونید راحت رو کشش فوکس بکنید. خب thank you very much. اینم از تمرینای و در آخرم باز ماساژم بینندگان تو اون هفته همینجوری میرین جلو. هفته 1-2 دفعه یا با فوم رول یا با دست یه 5 دقیقه ماساژ بدین و دیگه فکر میکنم همه مسائل مربوط به آسیب همسترینگ براتون گفتم. حتما این پروتکل رو به این مدل برین جلو. کم کم با تمرین های درست و اصولی زیاد میکنیم تا به اون موقع دیگه یه سری آخرش که رسیدیم. تمرین دو couple of jumping please مونیکا on the spot. چند تا تمرین پرشی انجام میدین یا پاتون میذارین روی باکس و میایم پایین که اینا دیگه مرحله هفته قبل از برگشت شما به آن ورزش های خودتون می باشه. خب امیدوارم که این برنامه هم مورد استفاده قرار گرفته باشه. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.